مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تارق هستم و به یوتیوب چنل من خیلی خوش اومدی. بعد از مدت‌ها این دست و اون دست کردن و مدت‌ها انتظاری که شما عزیزان دل کشیدید، بالاخره یک پارت از ویدئوی درباره من قرار با شما عزیزان جان به اشتراک گذاشته بشه. این پارت مربوط به درباره من، رابطه من با شعله دوقلوم و نشانه های شعله دوقلو هست. عزیزان دلی که در مسیر جفت های روحی شعله های دوقلو هستن، این ویدیو رو با دقت ببینید و بعد نظر ارزشمندتون رو حتما در انتهای ویدیو، وقتی که ویدیو تمام شد، برای من بنویسید. تا انتهای ویدیو با من باشید. خب، در رابطه با شعله دوقلوی من یک پیشگفتار داشته باشم، یک معرفی. من و شعله دوقلوی من هر دو ازدواج دوممون بود و رابطه من و شعله دوقلوم بعد از تقریباً 6 سال به پایان رسید. یک پروسه جدایی 2 ماهه ما داشتیم بعد از تقریباً 2 سال خورده‌ای و بعدش باز اون اتحاد و وصال ایجاد شد که باز هم یک جدایی پیش اومد و از اون جدایی تقریباً حدود 3 سال خورده‌ای داره میگذره. اما این جدایی بود خیلی ناگهانی، یعنی انقدر ناگهانی، انقدر بی دلیل که تمام اطرافیان من و خانواده من کاملا شوکه شدن و حتی خانواده شعله دوقلوی من. خیلی ناگهانی. شما حسابشو بکنید، شعله دوقلوت یا همون پارتنرت، الان دیگه من اینجا میگم پارتنرت، همسرت، من و ایشون با هم عقد بودیم و هر دومون هم ازدواج دوممون بود. من از ازدواج قبلم یک دختر داشتم و ایشون از ازدواج قبلش یک پسر. یکی از نشونه ها رو الان یادم اومد یادداشت کنم و چون من اومدم نشونه ها رو یادداشت کردم به خاطر اینکه فراموش نکنم و داخل دفترم نوشتم و گذاشتم جلوم، هرچند که میدونم خیلی از نشانه ها رو ممکنه فراموش کنم چون نشانه بارون میشدم من. بگذریم از این مسئله. ایشون هم خب ازدواج، به اصطلاح هر دومون ازدواج دوم بود و ایشون هم یک پسر داشتن. پسرشون از دختر من 3 سال بزرگتر بود. اشکان عزیز. حالا در رابطه با جدایی اول که پیش اومد، زمانی که این جدایی پیش اومد خیلی ناگهانی و یک دفعه، دقیقا همون تایمم که برمیگردم اصلا کار ندارم به اینکه حالا تحت تاثیر یک سری از چیزهای شیطانی، یک سری از نیروهای شیطانی و هر چیز دیگه پیش اومد، هر دو جدایی، که کار به این ندارم و میدونیم همه ما که توی مسیر جفت‌های روحی و شعله‌های دوقلو یکی از عواملی که باعث ایجاد جدایی شعله‌های دوقلو میشه همون نیروهای تاریکی هستن که به شکل‌های مختلف از طریق افراد حتی میتونن اقدام بکنن برای اینکه این جدایی شکل بگیره. حالا این جدایی‌ها برای هر کسی ممکنه شکل مختلف داشته باشه، دعا و طلسم ها، نمیدونم خیانت یا هر چیز دیگه. وارد این مباحث نمیشم، نمیخوام در رابطه با این مباحث صحبت کنم. میخوایم برگردیم روی نشانه ها. بعد از 2 سال خورده‌ای که من و شعله دوقلوم با هم در ارتباط بودیم و نه من اصلا از این مسیر خبر داشتم نه ایشون از این مسیر خبر داشت، یه جدایی بین ما پیش اومد. اما خب ایشون میدونست که دریافت‌های خیلی بالایی من دارم. همون موقع توی یک تایمی چشم سوم من خود به خود باز خیلی فعال شد و خیلی چیزها رو احساس میکردم و خیلی جالب بود که زمانی که همه این آگاهی رو به شعله دوقلومم میدادم، مثلا بهش میگفتم من اینو دارم احساس میکنم، من این حس رو دارم، من نمیومدم در رابطه با اشخاص، چون کسی که چشم سومش بازه خیلی چیزها رو حس میکنه در رابطه با دیگران، حتی یعنی حتی مثلا شخصی داره بهش دروغ میگه، شخصی داره فریبش میده، خیلی چیز همینا رو میبینه، یا مثلا شخص داره باهاش حرف میزنه اما تو دل شخص داره یک چیز دیگه میگذره، همه اینا رو کاملا حس میکنه و اصلا خب مباحث چشم سوم خیلی چیزهای دیگه هم داره که اصلا وارد این مسئله نمیخوام بشم. اما میخوام اینو بهتون بگم، اون اطلاعاتی که شعله دوقلوم داشت و میدونست که خب من خیلی چیزا رو حس میکنم، میفهمم و ناخودآگاه توی این مسیر قرار گرفته بودم که برمیگرده به حدود چند ماه بعد از جدایی من از همسر اولم
که از طریق کتاب 4 اثر فلورانس خیلی ناگهانی من با این کتاب آشنا شدم. توی این مسیر افتادم که میدونم همه اینا دقیقاً کار کائنات و جهان هستی بود که باید این اتفاق میافتاد. اما جدایی من و شعله دوقلوم که پیش اومد، همون موقع خب اصلا حال خوبی نداشتم. قطعا میدونیم جدایی برای کسی حال خوبی رو رقم نمیزنه، اتفاقات خیلی بدی ممکنه برای هر کسی بیفته و اون حس و حال بد و منفی که من داشتم، اون اتفاقاتی که برای من افتاده بود، اومدم سرچ کردم و کاری که انجام دادم از طریق مباحث قانون جذب اومدم عمل کنم و سعی کردم تصویرسازی ذهنی مثبت داشته باشم و تصور کنم که خب شعله من برگشته. میگم اون موقع نمیدونستم ایشون شعله من، همسر من برگشته و این تصویرسازی ذهنی که 100% اصلا جواب داد. من دقیقاً عین همون چیزی که تصویرسازی ذهنی داشتم عین همون برای من اتفاق افتاد که توی ویدئوی دیگه من در رابطه با همین تصویرسازی ذهنی یه اشاره هم کردم. این ویدئو رو میتونید ببینید. و نشانه ها اون موقع اصلا من نمیدونستم شعله دوقلو چیه، جفت روحی چیه، هیچ کدوم اینا رو اطلاع نداشتم، هیچ آگاهی نسبت به این مسائل نداشتم. ولی خب قانون راز رو من خونده بودم، کتاب راز رو من خونده بودم، ویدیوهاشو میدیدم، داستانهای جذب عشق رو که من بعضی از داستانها رو داخل همین کانال رویا تاریخ به اشتراک گذاشتم، پلیلیست داستانها رو براتون تگش میکنم، میتونید برید داستانها رو گوش کنید چون فوق‌العاده بهتون کمک میکنه برای جذب. خیلی عالیه. من این داستانها رو میخوندم و وقتی که میخوندم یاد گرفتم که همون جوری تصویرسازی ذهنی داشته باشم. این تصویرسازی های ذهنی خیلی به من کمک کرد. یکی از کارهایی که میکردم اون لحظه همین تصویرسازی های ذهنی رو که داشتم نشانه میخواستم. آگاهی نداشتم، ناخودآگاه نشانه میخواستم. خدایا نشونه به من بده. اولین نیتی که کردم، اگر هیچ وقت یادم نمیره، اگر این آدم مرد زندگی منه، به من فقط یه نشونه بده. یه نشونه بده که این آدم مال زندگی منه و ما قراره تا ابد با هم زندگی کنیم. باورتون نمیشه بچه‌ها، یادم میفته به اون موقع، همین الان دارم میگم چجور من اینا رو واقعا بعض وقتا فراموش میکردم. این دعا رو من کردم، یادمه شب عید قدیر خون بود، خیلی گریه کردم. با مامانم یه جایی بودم و گفتم خدایا فقط بهم نشونه بده. نشونه میخوام ازت. زمانی که از در خونه میخواستم بزنم بیرون و برم برای دعا، در رو که باز کردم یک پر پرنده افتاد جلو، یک پر کبوتر و باورم نمیشد. باز با این حال اون لحظه توجه خاصی نکردم. دو تا گربه های من در حال شیطنت هستن، گذاشتن دنبال هم، اگر بک‌گراند صدایی میاد صدای اذیت کردن این دو تا شیطونه. اینا هم خودشون جز نشانه های من هستن که حالا بهشون میپردازم. و بعدش که از در خونه رفتم بیرون، اینجا گفتم پر پرنده، یک چیزی رو قبل از این نشانه یک نشانه دیگر رو اضافه میکنم. نیت کردم که خدایا اگر برمیگرده یه نشونه به من بده، مثلا من یه چیزی ببینم، یه اتفاقی بیفته که این برای من یک نشانه بزرگ باشه. در آپارتمان رو که باز کردم، 2 تا کمد توی راه پله‌های بالا اونجا گذاشته شده بود و یه لحظه دخترم بهم گفتش که مامان بیا ببین اینجا رو. رفتم نگاه کردم و دیدم 2 تا کبوتر یا کریم یا همون قمری اونجا تخم گذاشتن و خب این برای من کاملا نشانه بود، نشانه 100% بود و می اومدم سرچ میکردم اصلا ببینم آیا این واقعا نشانه هست. و اون پری هم که افتاد جلوی من، خب اون لحظه که من در رو باز کردم دقیقا همین بود که این پرنده ها رو من دیدم. اما بریم سراغ نشانه های قدرتمند اصلی. وقتی که رفتم، خب حالا با مامان رفتم برای دعا، داشتیم رفتیم دعا کردم، خیلی گریه کردم، خیلی حالم بد بود، اصلا جوری گریه کردم که آدمایی که اطرافم بودن یه جورایی نظرشون به من جلب شده بود و اونا هم برام دعا میکردن. یکی دو نفر مثلا شنیدم که مثلا گفت الهی هر چی که از خدا میخوای بهت بده. و موقعی که اومدم بیرون به مامانم گفتم که مامان نیت کردم که اصلا اگر مرد زندگی من هست من نشونه بگیرم و برگرده، اما اگر که نیست خب هیچی دیگه، هیچ نشونه‌ای نمیخوام واقعا، فقط از دل من بکندش.
باورتون نمیشه آدمی که رفته بود، آدمی که حاضر نمیشد اصلا تماسی داشته باشه، پیامی داشته باشه، دقیقاً 40 روز گذشته بود. من اینو به مامان گفتم، اومدیم بریم خونه، 10 دقیقه طول کشید تا برسم خونه. از توی راه پله من داشتم میرفتم بالا، صدای SMS ایشون متفاوت بود و صدای پیام اومد روی گوشی من کاملا شوکه بودم و اصلا باورم نمیشد. بیشتر حس هیجان شما رو الان احساس کردم که اینو بشنوید چه حسی پیدا میکنید و من کاملا شوکه شدم. بعد نمیدونستم چی کار کنم. به مامانم گفتم مامان پیام داده و اصلا باورم نمیشد. بعد مامانم میگه خب بازش کن. گفتم مامان من دارم میگم من نشونه خواستم و چجوری بعد از 40 روز این آدم خودش پیام داده. گفتم حالا باز کن. بعد میترسیدم که نکنه یک پیام بد باشه، یه چیزی باشه که دلم بشکنه، اما گفتم نه بذار بازش کن. نشستم روی زمین و اصلا نمیدونستم چه کار کنم. پیامو باز کردم و دیدم شعر یکی از ترانه‌های یکی از دوستاش که خواننده بود اونو برای من فرستاده بود که محتواش این بود: دوباره عطر تو، دوباره یاد تو، دوباره بگو کی میرسی به فریاد من. یه چیز اینجوری بود. اینو برای من نوشته بود و خب من این ترانه رو هر دومون خیلی دوست می‌داشتیم و همون شب بهم کد داد و همون شب خدا بهم نشونه داد. این نشونه بود که گرفتم که خب بعد از 10 دقیقه بعد بهش پیام دادم. بلاک بودیم هر دومون، هم ایشون من از بلاک در آورد. خب من عادت به بلاک کردن نداشتم، از بلاک در آورد. این اولین نشونه بود و یادمه بعد از این نشونه که گرفتم اعداد رو، اینو هم بگم، مدام عدد 11 میدیدم و نمیدونستم که اصلا عدد 11 جز اعداد مربوط به جفت‌های روحیه و اینکه خواسته تو در حال محقق شدنه. و دقیقاً 20 روز بعد، یعنی 2 ماه بعد، همون شب یادمه شب اول محرم بود. خیلی دلم گرفته بود. به هر حال من کاری به اعتقادات ندارم، به اعتقاد همه عزیزای دل احترام میذارم، اما اون زمان اون حال و هوا خودتون میدونید دیگه چجوریه و خیلی دعا کردم و گفتم که خب حتی اینجوری دعا کردم که یا امام حسین پدرت به من نشونه داد اما تو برش گردون امشب و این مهر تایید رو تو هم برای من بزن. ببینید بچه با خلوص نیت دعا میکردم و بدون شک. وقتی فکر میکنم میگم خیلی شک ها و نگرانی ها مثلا خیلی کم بود و یادمه وقتی که دعا کردم از در اومدم بالا، اصلا نگو در زمان دعا کردن ایشون سر کوچه با ماشینش وایساده. اومدم بالا، روی گوشی من پیام اومد، پیامی که تو تصویرسازی ذهنی من بود. همیشه تصور میکردم عین همون پیام و اولین کلمه پیام این بود: رویا نابود شدم، خیلی حالم بده. و همینو من تصور میکردم توی ذهنم. این پیام برام اومد، نمیدونستم واقعا چه کار کنم، نمیدونستم چی بگم و اصلا برام خیلی عجیب بود و مونده بودم. اصلا باورم نمیشد اینجور نشونه خدا اینجوری بهت بده، اینجوری ارتباط برقرار کنه و من ناآگاه از مسیر شعله‌های دو که بعد بهش پیام دادم خب مگه من خواستم؟ گفت نه دختر، تو که اصلا کاری نداشتی، تو که اصلا بدی نداشتی، تو که اصلا دخیل نبودی توی این اتفاق. رفتم و فهمیدم که هیچ کس منو به خاطر خودم نخواست جز تو. یک کد در رابطه با شعله‌های دوقلو، چون شعله‌های دوقلو واقعا همدیگه رو با عشق بی قید و شرط میخوان، حتی ناخودآگاه. و خب بگذریم از این که ایشون برگشت و همون شب اومد و دیگه ما ارتباطمون ادامه پیدا کرد و بعد هم دیگه خب رسمی شد و خانواده‌اش صحبت کردن و محرمیت ما مجدد تمدید شد و بعد از تقریبا 3 سال خورده، یعنی توی ایام کرونا هم می‌خواستیم بریم عقد محضری کنیم که کرونا که پیش اومد، اتفاقات جریانات کرونا دیگه میدونید که اصلا کسی جرئت نمی‌کرد از در خونه بره بیرون. این عقد رو من عقب انداختم، اما محرم بودیم، داشتیم با هم زندگی می‌کردیم مثلا زیر یک سقف و خیلی هم تمایل نداشتم، مثلا انقدر با هم چیز بودیم و میگفتم مثلا من خیلی اجباری نمی‌بینم که همین سریع بریم عقد کنیم و نرفتیم. من واقعا در محرمیت رو خونده بودیم، عقد اومده بود برامون خونده بود، اما
عقد محضری، اینکه شناسنامه‌ای بشه نکردیم و بعد جدایی بعدی پیش اومد و خیلی ناگهانی که توی پارتی که مربوط به جذب جدایی هست، چون یک درباره من و جذب جدایی خیلی میخوام بهتون کد بدم و میدونم سرنوشت سازه، خیلی میخوام بهتون کد بدم. تو اون پارت بهتون میگم که چه اتفاقاتی برام افتاد و چه چیزهایی تجربه کردم. اینجا نشانه ها رو میخوام بگم. ما خب 2-3 ماه خیلی چیزها تغییر کرد خود به خود. اصلا خود به خود ذره ذره اون انرژی ها هم از طرف من هم از طرف ایشون یه اتفاقات عجیبی افتاد که یک دفعه ناگهانی ما جدا شدیم. یک شبه خیلی بی‌دلیل. بگذاریم از اینکه چه دردهای من کشیدم، بگذاریم از اینکه چه آسیب‌های من دیدم، چه شب‌ها و روزهای خیلی خیلی سختی رو من گذروندم که به خصوص کسایی که ببینید بعضیا توی رابطه هاشون خب خیلی بحث دارن، خیلی مشاجره دارن، اما من همیشه سعی می‌کردم صبوری کنم. خیلی جاها از خودم می‌گذشتم، خیلی جاها سکوت می‌کردم و فکر می‌کردم خب یک زن خوب بودن به اینه که خیلی بخوای به دل طرف مقابلت راه بری. من نمیگم این کار نکنیم، اما من میگم همه چیز باید دو طرفه باشه. انرژی های زنانه صمیمی خورده سطحش اومد بالا، بگذاریم از همه اینا قاطی مسئله نکنم، اما این جدایی پیش اومد. بریم سراغ نشونه ها. نشونه هایی که من گرفتم زمانی که این اتفاق افتاد، خب خیلی شروع کردم به کتاب خوندن. بچه‌ها باورتون نمیشه، دقیقاً روی تخت خوابم جای خواب ایشون من کتاب رو کتاب چیده بودم و میگفتم باید بفهمم چی شده. مگه میشه یک رابطه بی دلیل از هم بپاشه؟ مگه میشه یک رابطه بی دلیل خراب شه؟ و فقط دنبال این افتادم خدای جذب کردم، خدای چی شد، چه اتفاقی افتاد. اون موقع خیلی کلید داشتم روی مباحث جذب و اینجور چیزا، اطلاعاتم روی مسائل میخواستم ببرم بالا. خب کتاب 4 اثر رو باز شروع کردم بخوندن، کتاب ماورای طبیعی شدن، خیلی کتاب زن زیرک و قدرت، نمیدونم الان حضور ذهن ندارم، خیلی کتاب صوتی گوش میکردم. بعضی وقتا باورتون نمیشه انقدر این کتاب میخوندم یا گوش میکردم حالت تهوع بهم دست میداد. یعنی حس میکردم وای دیگه خیلی دارم پر میشم، یکم احساس میکنم باید آروم شم، اما انقدر حالم بد بود میخواستم سرگرم شم و اومدم گفتم خدایا فقط بهم نشونه بده. نشانه ها مدام اعداد 11 به شکل‌های مختلف، جاهای مختلف می اومد جلوی چشم من. این یکی از نشانه ها بود. حتی مثلا باورتون نمیشه یه روز در رابطه با همین نشانه ها داشتم با دخترم صحبت میکردم. بعد یه دفعه گفتم النا از خدا خواستم واقعا این نشونه رو به من بده و همون لحظه یادمه یه پاکت خامه برداشتم، تاریخ که روی اون پاکت خامه خورده بود، ساعتش که خورده بود، حالا مثلا نمیدونم تایم مالی چی بود دقیق یادم نیست، اما خورده بود 11 و خیلی جالب بود که لحظه‌ای که النا دید برگشت گفت مامان دیگه وای خسته شدم از این نشونه هات، ول کن همینجوری، اینقدر تو داری مثلا نشونه میگیری. خب نشونه های دیگه هم بود که اونا رو میگم. پرنده حالم بد بود و یه دفعه مثلا تو خیابون داشتم رد میشدم، بعد مثلا به این فکر میکردم که داره چی میشه، داره چه اتفاقی میفته، من باید چه کار کنم. پرنده یه دفعه جلوم بود، یه دفعه پرنده بالای سرم پر میزد و پرش میافتاد جلوم. بعد مثلا یه دفعه ناگهانی خونه کسی بودم، ذهنم درگیر بود، کتابی رو باز میکردم و پری بین اون کتاب بود و خیلی به شکل‌های مختلف این پرها رو من میدیدم. یکی دیگه از نشونه ها، یادمه با دوستم داشتم صحبت میکردم، خیلی حال روحیم بد بود. دوست عزیزم نرگس که بی نهایت ازش سپاسگزارم، شکر حضورش و از خدا میخوام که عالی ترین ها و بهترین ها براش تو زندگیش اتفاق بیفته. دوستای خوب خیلی زیادی داشتم من توی زمانی که این دردها رو داشتم میکشیدم، اما اون تایم با این دوستم من داشتم صحبت میکردم، اسمش رو ذکر کردم و بهش گفتم همینجوری داشتم حرف میزدم، خب نرگس از نظر قدرت شهودی اونم انرژی خیلی بالایی داشت و بهم گفت رویا من مطمئنم برمیگردی، اصلا شک نداشته باش. میگفتم خودم هم میدونم برمیگردی، اما همش میگم خدای بیا باز با هم حرف بزن، بیا باز بهم نشونه بده. تماس ما دوتا که تموم شد از در اومدم بیرون، یعنی به فاصله شاید 1 دقیقه نشد، 30 ثانیه از در اتاقم اومدم بیرون، در رو هم بسته بودم. خب دلم نمیخواست دخترم درگیر بشه و حالا خب اون سختیایی که من دارم میکشم ببینه. همیشه سعی میکردم تو خفا باشه، همه
اون دردهایی که میکشیدم، اشکم رو نبینه، اتفاقاتی که حالا تجربه داشتم میکردم نمیخواستم ببینه. اما از در اتاق که اومدم بیرون یه دفعه النا صدام زد و گفت مامان بدو بیا. گفتم چی شده؟ گفت فقط بدو بیا. و باورتون نمیشه یک کبوتر سفید توی اتاق النا رفته بود و نشسته بود و اصلا النا میگه مامان خودش اومد داخل. از همین کبوترهایی که حالا بعضیا تو خرید و فروشش هم هستن، اسمشون رو دقیقا نمیدونم چیه، اما یک کبوتر سفید، اگر عکسشو داشته باشم بتونم پیدا کنم براتون به اشتراک میذارم چون ازش عکس گرفتم که این قسمت قفسه سینه‌اش یه طوق خاکستری با اون رگه های سرخابی داشت، خیلی خوشگل بود. و زنگ زدم به نرگس، گفتم یه عکس بعد میفرستم ببین. بعد دید، بعد گفتم نرگس اومده تو اتاق النا، که داد زد گفت دیگه تو چی میخوای؟ دیگه تو چه نشونه ای میخوای؟ فقط صبر کن، بذار زمانش بگذره. نشونه بعدی باز داشتم با نرگس میگم، نرگس همراه هر روز من بود تو روزای سختم. یه روز داشتم صحبت میکردم، بعد یه دفعه صدای گربه شنیدم. بعد رفتم از داخل بالکن، اتاق خواب من یک بالکن پشتشه و از بالکن توی پارکینگ رو نگاه کردم، یه بچه گربه کوچولوی مشکی، ریون خانم، عکسشو براتون میذارم، عکس همون موقعش رو، اینو دیدم و بعد صدا کردم دخترم مامان برو ببین گربه رو، برو ببین چیزی شده. بعد دیدم ماشین میخواست بره روش، از تو پارکینگ میخواست بیاد بیرون و ترسیدم، نگران شدم. حالا خودم آدمی بودم که حیوانات رو خیلی دوست می‌داشتم اما خیلی حساس بودم، دست بخوام به حیوان بزنم. حالا چیزی که تو ذهن ما کرده بودن بحث آلودگی ها، بحث میکروب ها و خیلی چیزا دیگه، من نمیگم یه سری چیزا درسته اما خب یک چیزایی رو خیلی بولد کردم تو ذهن ما و اینکه خودم اصلا نمیتونستم تصور کنم که حیوانی رو توی خونه نگه دارم. و وقتی که النا رفت ریون آورد، گفت مامان چشاش عفونت کرده. زنگ زد به دخترعمش خودش دوتا گربه داره. دخترعمش بلند شد درجا اومد خونه ما، غذا آورد. عمش گفت بذارش پایین، شاید اصلا مادرش باشه، اما دیدیم مادرش نیست. بعد از 2-3 ساعت باز رفتیم آوردیمش بالا چون خیلی نگران بودیم و فکر کنم هوا هم سرد بود. من میخواستم خب این گربه رو بسپارم، درمانش کردیم، رفتش کلینیک، دخترمش با النا بردنش کلینیک، زحمت کشید عمش و زنگ زده بود به کلینیک، هماهنگ کرده بود. من خب بلد نبودم، رفت بردش کلینیک و آوردنش. چند تا دستکش روی هم میپوشیدم و به این گربه حالا مثلا میرسیدم یا ظرف غذاشو میخواستم بردارم یا خاکشو مثلا، و خب شبها مثلا تلاش میکرد از توی باکسی که داشت بیاد بیرون. خب دلم هم نمیومد، از همون شب اول در رو دیگه مجبور شدم باز کردم، میومد کنارم میخوابید و هی به مرور احساس کردم یه آرامش عجیبی به من میده. زمانی که کنارم میخوابید صدای خورخوری که داشت که میدونیم این پاکسازی میکنه، این یه صدای عجیبی داشت. بگذاریم از این مسائل. 2-3 روز بعد نرگس گفت عکس و فیلم ریون رو برای من بفرست، گربه رو برای من بفرست. فرستادم و نرگس گفت رویا این باید توی خونه تو باشه و ندیش به کسی. حالا من دنبال این بودم که کسی مراقبت کنه ازش، واگذارش کنم. گفتم چرا؟ گفت این محافظ توه. و ریون نشونه یک قلب سفید توی سینه‌اش بود، عکسشو براتون میذارم. یک قلب سفید توی سینه ریون بود و این خودش برای من باز یک نشونه بود. باز هم داشتم صحبت میکردم در رابطه با نشونه گرفتن. اومدن ریون نشانه‌ای برای زندگی من بود. اومدن ایان، گربه یکی از دوستای عزیزم بود و اینکه خیلی ناگهانی اومد و شدن یین و یانگ زندگی من که دقیقاً همون موقع من با انرژی های زنانه و مردانه الهی آشنا شدم و روی متعادل سازی شروع کرده بودم به کار کردن و ایان اومد و گفتم اینا دقیقاً شدن همون یین و یانگ. نه به خاطری که الان من بگم به خاطر رنگش پذیرفتم، اما نشانه بود. و گاهی وقتها من روح شعله خودم رو اصلا احساس میکنم که درون ایان میبینم و این حس رو دارم. یا حتی زمانهایی که نشانه هایی میخواستم، هدایت هایی رو میخواستم یا ارتباطی میخواستم برقرار کنم به شکل از طریق تلپاتی با شعله دوقلوم، ایان میومد توی بغل من، سرش رو میبرد زیر قلب من و شروع میکرد به خورخور کردن که فیلم هاشو دارم و خورخور میکرد و انگار که میخواست با هم حرف بزنه و با هم ارتباط برقرار کنه. نشونه بعدی، من توی یک تایمی یک عزیز دلی که خب بهش مشاوره میدادم، یعنی مشاوره حضوری، یک از آشناهام بود، همسایه داداشم اینا بود. من خب
با ایشون که حالا میدونست دیگه در جریان با هم داشتیم صحبت میکردیم اینا، گفتش که رویا دیگه این کارو نکن با خودت و وارد یک رابطه شو و اینقدر خودتو زجر نده، بس نیست حالا مثلا این همه صبر کردی و اینا. بعد از تقریبا حدود فکر کنم 2 سال گذشته بود، زمانی که واقعا تصمیم گرفتم که دیگه من بکنم از شعلم و بیخیالش بشم. من گفتم دیگه نمیخوامش اصلا، دیگه تموم شد. و اون موقع با مسائل شعله‌های دوقلوام آشنا شده بودم، اما گفتم دیگه خسته شدم، میخوام زندگی کنم. و این دوست عزیزم بهم میگفتش که حتما این کار انجام بده، قول میدی که دیگه اگر شرایط رابطه، حالا هر شرایطی که برات پیش اومده، بپذیری یکیشو؟ گفتم اوکی. ببین بچه‌ها، من نزدیک به 2 سال بود که شعله‌مو ندیده بودم. حتی توی همین شهری که خودم دارم زندگی میکنم، من شیرازم و شیرازیم، شعله‌مو ندیدم، در صورتی که میدونستم به خاطر کارش اصلا باید شاید پیش اومد که میدیدمش. ندیده بودم تا زمانی که تصمیم گرفتم که واقعا دیگه بیخیالشم. اول اینکه هم رهاش کردم و همین که واقعا میخواستم بیخیالشم. توی خیابون فرهنگ شهر بود، از اونجا داشتیم با ماشین رد میشدیم، یه لحظه من ماشینش رو دیدم و یادمه که برگشتم به دوستم گفتم که وایسا. گفت چیه؟ گفتم وایسا و میخوام ببینم خودش هست یا نه. بعد دیدم تو ماشینه. خب حالا بگذاریم که اصلا با کی بود و این، اصلا در مورد این اصلا نمیخوام حرف بزنم، اما دیدم تو ماشینه و من از ماشین پیاده شدم یه جوری رفتم که اون منو نبینه، اما میخواستم ببینمش. و جالب اینجاست که اونم همون لحظه از ماشین پیاده شده و من یه گوشه وایسادم که منو نبینه. من ایشونو دیدم و احساس کردم که متوجه نشده، اما همزمان زمانی که میخواستم برگردم و بیام سوار ماشین بشم، چه جالب، همین الان روی لپتاپ من پیام تو این فلیم اومد، اینم یه نشونه دیگه. خواستم بیام سوار ماشین بشم، گویا ایشون منو دیده بود و دوستم میگفت، این دوست عزیز میگفت که توی در وایساده بود و داشت همینجوری تو رو نگاه میکرد. و زمانی که گفتم دیگه نمیخوامش، من دیدمش. و بعد 2-3 روز بعد، خب حالم بد بود، به هر حال بلاک بودم تو واتساپ. عادت داشتم یه وقتایی بهش پیام میدادم طبق عادت و اومدم نوشتم اسمش. حالا اون واژه‌ای که صداش میکردم، نه اسم خودشو، به یک لقب داشت که صداش میکردم، اینو نوشتم و یه لحظه دیدم 2 تا تیک خورد، شوکه شدم، اصلا حالم بد شد، زود پاکش کردم. و جالب این که بعد واتساپ رو بستم و باز کردم، دیدم از بلاک در اومدم، چون ایشون منو بلاک کرده. و خودمون میدونیم که یکی از دلایلی که شعله دوقلو این کارو میکنه به خاطر که داره از خودش فرار میکنه، از کاری که کرده فرار میکنه. این نشونه بود تا این که بگذاریم که بعد از یه مدت دیگه باز خب حالا یه پیامم رد و بدل شد در تو با یکی از وسایلی که حالا اینجا داشتن و اینا، اما و همون موقع من فقط یه کد بهش دادم یادمه و خداحافظی که کردم، باز منو توی واتساپ بلاک کرد تا اینکه تقریبا حدود 1 سال پیش یک شرایطی برای من پیش اومد. من توی باغ بودم. حالا بین این اتفاقات خیلی نشونه ها من میگرفتم، اما نشونه های بزرگ رو میخوام بهتون بگم. بچه ها چند ماه پیش، ماه کامل بود که یادمه یه لایوم گذاشتم. خب همون شب ماه کامل که من یه لایوم گذاشته بودم، عزیزایی که لایو دیدن حالا میتونم بگم، مربوط به چند ماه پیش بود. یک شخصی بود که خب پیام میداد و صحبت میکرد و هدف قصد ازدواج داشت و اینا و من خب نمیتونستم بپذیرمش و اینا. بگذاریم از این که حالا اون بحثی هست که میگم دعا کنید، از خدا نشانه بخواید و بگید که خودش اگر این آدم باید از مسیرتون حذف شه حذفش کنه، که دقیقاً همون شب اصلا من کامل میدونستم که نباید این آدم اصلا ارتباطی با من داشته باشه و گفتم مثلا نمیخوام ازدواج کنم. و خب خیلی صحبت نه اینجور نه فعلا، من با مامانم صحبت کردم، بگذاریم از این حرفا. و من بهشون همون شب گفتم نه و به مامانم هم گفتم که این کارو کردم. بعد مامانم ازم سوال کرد، گفت مامان خب چیه که داره جلوی تو رو میگیره؟ مامانم خیلی همراهی میکنه منو، قربونش برم. و اینکه همیشه توی یوتیوب هم میاد ویدیوهامو میبینه و کامنت های پر از عشق و مهر برام میذاره و سوال کرد ازم و من گفتم که
مامان خیلی نشونه میگیرم، خیلی. گفت چه نشونه ای؟ حالا نشونه ها رو تو همین بین این نشونه میگم. گفتم مامان خیلی خواب میبینم. مامان توی خواب اومده. نشانه بعدی که بین این نشونه میگم. گفتم مامان توی خوابم اومده و به هم گفته که دستمو گرفته بود، یکی از خوابایی که دیدم چند شب پیش، و به هم گفت بیا میخوام بهت یه چیزی نشون بدم. بعد گفتم چی؟ بعد بغض کرد. گفت ببین من میخوام بیام، اما اینا رو چه کار کنم؟ اشاره کرد حالا به مثلا نمیگم اعضای خانوادش، یکی دو نفر، و گفت اینا رو چه کار کنم رویا؟ من میخوام برگردم رویا، دارم دیوونه میشم. این یک خواب بود مامان. یک خواب دیگه ای که دیدم این که کسی که یک خانم که اینو حالا توی ویدئوی مربوط به پارت جدایی میگم که خب این خانم زمانی که دقیقا همون میگم آخرای رابطمون که من احساس کردم یک سری اتفاقات داره میفته و فهمیدم، به هم گفتن، یعنی اصلا گفتن رویا مراقب زندگیت باش، یک نفر داره به بهانه‌های مختلف سعی میکنه که به همسرت نزدیک شه و میخواد وارد زندگی همسرت بشه و من به شوهرم اعتماد داشتم و خیانتی هم تا موقعی که با من زندگی میکرد از ایشون ندیدم. اما خب بعد از جدایی دیدم و فهمیدم که اصلا این خانم کلا بهش چسبید و ولش نمیکرد و با هدف اصلا به ایشون نزدیک شده بود، بخواد زندگیشو اصلا فقط حتی خراب کنه. نمیدونم، چند تا بعد فهمیدم که باز این خانم در این حال که با همسر من توی شهر خودمون نبود، ایشون یه شهر دیگه بود و اصلا وارد رابطه دیگه هم شده بود. بگذاریم از این مسائل، کاری ندارم. هر کسی کارمای خودش رو، کارمای رفتار خودش رو پس میده و بهای خودش رو نشون میده. چون که هیچ وقت یادم نمیره همسرم همیشه میگفت رویا کسی که نفر سوم رابطه بشه هیچ وقت جایگاه برای یک مرد نداره. همیشه مرد میترسه از این که بخواد همین کار رو باهاش بکنه و از طرفی به عنوان یک دستمال بهش نگاه میکنن، به خصوص زنی که یا مردی که فرق نداره بخواد یک زندگی که توش مشکل نیست، زندگی که قشنگی بخواد خراب کنه و عمدن این کارو بکنه و دقیقاً اوشون با هدف همین کارو کرد. و کاری نداریم، حالا اصلا نمیدونم، خیلی چیزها رو من نمیدونم، خبر ندارم، بخاطر هم در موردش صحبت نمیکنم. تنها چیزی که میدونم این که تلاش کرد به زور بخواد وارد رابطه با ایشون بشه. و یکی از رؤیاهایی که من دیدم این بود که من یه جایی بودم و با خب همسرم آفرود میرفتیم و اینا. بعد اون خانم وایساده بود. بعد یه دفعه اشکان اومد گفت وای مامان، به صدا میکرد مامان. گفتم جانم. گفت مامان میخوایم پنجشنبه بریم آفرود، بیای حتما. بعد گفتم نه، تو خواب میدونستم، آگاه بودم که من جدا شدم. گفتم نه. بعد اصلا من با بابات که زندگی نمی کنم. همون موقع باباش اومد داخل، همسرم، و خب گفتش که رویا حتما با همون بیا. گفتم نه. گفت نه بیا، اتفاقا بیا بمون. گفت آره مامان چند روزه ها. بعد تو دلم میگفتم خب من جدا شدم، این خانمم که الان هستش چرا داره به من میگه بمون؟ بعد یه لحظه نگاه تو چشمام کرد، ببینید تلپاتی چشمی بود و فقط از طریق نگاه برگشت به من گفت رویا دارم همه چیز رو به اجبار تحمل میکنم و من حالم اصلا خوب نیست. بعد یادمه دستم رو محکم گرفت و توی خواب بهم گفت خیلی حالم بده و من این رابطه رو نمیخواستم، خیلی حالم بده. بعد یه لحظه دیدید خواب به خواب تغییر میکنه. توی ماشین بودیم، خب همسرم خودش پشت ماشین بود، اون خانومم کنارش نشست و من عقب بودم با اشکان. یه لحظه برومو برگردوندم، همسرم اومده عقب، پشت فرمون خالی بود و همسرم اومده بود عقب، سرشو گذاشت روی شونه من، دست منو محکم گرفت، گفت تو رو خدا تنها نذار. و من اصلا خوشحال نیستم، اصلا خوشبخت نیستم و هیچ چیز اونجوری که تو فکر میکنی نیست. این چیزی بود که توی خواب از طریق کد ایشون به من گفت که اصلا باورم نمیشد. این یکی دیگه از رویاها بود. بگذاریم خیلی زمانی که نشانه میخواستم خواب میدیدم، باز میمد توی خوابم، یه دفعه به هم میگفت رویا خیلی حالم بده، یکی از خوابها خیلی حالم بده، اما چجور برگردم؟ رویا با چه رویی برگردم؟ اصلا موندم چه کار کنم، میترسم بیام بهت بگم که میخوام برگردم. اینها چیزهایی بود که من
توی رویاها میدیدم. حالا این خوابها رو خب من برای مامانم همون شب تعریف کردم و من بلاک بودم از واتساپ و به مامانم گفتم مامان خیلی نشونه گرفتم و خیلی ارتباط با من برقرار کرد. خب من وقتی این نشونه ها رو گرفتم و خدا داره با من اینجور ارتباط برقرار کنه، چجوری میتونم این نشونه ها رو ندیده بگیرم؟ من اینو به مامان گفتم، شب خوابیدم. به اون آقام همون شب کلا جواب رد دادم. شب خوابیدم. بچه‌ها، این که میگم بچه‌ها به خاطر احساس خیلی پیوند نزدیک با شما هستا، چون شما رو جزئی از خودم، رفیقای خودم میدونم، همسفرای منید. و صبح که بیدار شدم همینجوری یه دفعه واتساپ رو باز کردم، گوشی رو که گرفتم تو دستم و یه استوری اومد بالا. اسم ایشونو توی گوشیم آشکیم بنیم، ترکیه دیگه، سیو کرده بودم. دیدم که استوری ایشون اومد بالا و یه استوری گذاشته. من شب داشتم در رابطه با نشونه ها با مامانم حرف می زدم و صبح باز هم نشونه گرفتم و خیلی جالب بود. شب قبل از که بخوابم واتساپش رو چک کردم، بلاک بودم. وقتی با مامان این حرف رو زدم دلتنگ شدم دیگه. بعد بلاک بودم، اینجوری با انگشت ضربه زدم رو پروفایلش و بهش گفتم همین روزا من از بلاک در میاری. و صبح که بیدار شدم این اتفاق افتاده بود و ایشون منو از بلاک در آورد که دیگه خب حالا همین دیگه، استوریش رو هم دیدم و خب عکس العملی هم نداشتم، چون که تو مسیرم و چون که میدونم نباید من کاری کنم و باید اجازه بدم که ایشون هم مسیر خودش رو پیدا کنه، این فرصت رو بهش بدم. این نشونه، یه نشونه دیگه یادم باز چند ماه پیش بود، خیلی حالم بد بود و همون موقع باز تصمیم گرفته بودم که به خیال خیلی چیزها بشم و اینا و حسابشو بکنید چنین تصمیمی میگیری. بارونم داشت میومد، من بیرون از شهر بودم داخل ماشین یکی از همکاران و همون موقع در رابطه با همین مسئله داشتم صحبت میکردم و با اینکه حالا اصلا دیگه تصمیم گرفتم، گفتم دیگه اصلا ولش کن، میدونم تو مسیرم هستم و میخوام زندگی کنم. باورتون میشه تو بیرون از شهری 1 ساعت فاصله داری با شیراز و رد شی ماشینش رو ببینی، ماشین خودش رو که یک جایی پارک کرده و اون زمانی که حال من بد بود و نیاز داشتم که من بیرون باشم زیر بارون، اولین بارونا بود، زیر بارون، ایشون هم دقیقا تو همون تایم زیر بارون من از کنارش رد شدم و باز هم این یک نشونه بود. نشونه دیگه خواب‌ها و رویاها رو که گفتن، مدام اسمش رو میدیدم. یه وقتای نشونه میخواستم، یه دفعه تو فیلم اسمش رو میدیدم. یه وقتای حالم بد بود نشونه میخواستم، یادم داشتم دعا میکردم. بعد یه دفعه تلویزیون رو روشن کردم، روی آی فیلم اومد بالا. مامانم زمانی که تشریف میارم خونه ما، خب اصلا آی فیلم رو نگاه میکنم. اون موقع یادم فیلم یوسف و زلیخا پخش میشد و زمانی که تلویزیون رو روشن کردم و نشونه خواستم و دعا داشتم میکردم، همون تایمی بود که زلیخا به وصال یوسف رسید و این برام یک نشونه خیلی بزرگ بود. و این نشونه هم بگذاریم، پیامی که از طرف خب حالا به هر حال اشکان جان، من همیشه گفتم اصلا این برای من پسرم میمونه اصلا. و وقتی هم که با مباحث شعله های دوقلو آشنا شدم گفتم خب شعله من که منم، پس پسر اونم پسر منه. و اصلا اون موقع اون عمق احساساتم نسبت به اشکان خیلی حتی قوی تر شد، با وجودی که ارتباطی نداشتم. اما خب یه وقت اگر استوریشو میدیدم حتی سوال میکردم که چیزیش هست یا نه و یادمه یه شب یه استوری گذاشته و فهمیدم حالش بده و حتی فهمیدم که اصلا یه استوری گذاشته که من ببینمش و ارتباط باش برقرار کنم، که بهشم پیام دادم که گفتم اگر حالت بده، اگر دوست داری بیا پیشم. و یادم یه نشونه خواسته بودم همون موقع، توی همون ثانیه دقیقاً زمانی که نشونه خواستم، ریپلای پیام من از طرف اشکان اومد که باز این برام نشونه بود. و دیگه نشانه ها، زندگی گذشتم. وقتی که با شعلم زندگی می کردم، اصلا خبرم از این مباحث شعله دوقلو نداشتم. این بود که یا من و ایشون دقیقاً توی تایم هایی که یک سری اتفاقات برامون افتاده بود همزمانی داشت.
توی زندگی های خودمون. مثلا من زندگیم با همسرم، ایشون زندگیش با همسرش، یا مثلا یه جاهایی که ایشون رفته بود به همزمانی با من داشت و که من یه چیز بهش گفتم که شاید اصلا اون موقع خبر نداشتم که کائنات و جهان هستی مثلا هی میخواسته مدام ما رو با هم رو در رو بکنه، اما یه چیزایی رو جلوش رو میگرفته اصلا. و همه اینا برمیگرده به اون زمان بندی الهی ها عزیزای دلم. این که میگیم زمان بندی الهی، به زمان بندی الهی اعتماد کنید، هر چیزی در زمان خودش پیش میاد، دقیقا همون بود. و به من یک جورای آلارم داده شد که اون زمانی نبوده که شما ازدواج کنید. اصلا ایشون باید یه ازدواج میکرد و تجربه میکرد یک رابطه رو که حاصلش هم حال پسرشون بود. تو هم همینطور. خب یه سری درس ها گرفتی، اما باز این ارتباط برقرار شده بود و من و ایشون حالا با هم رو در رو شده بودیم که همین رو در رو شدن هامون هم باز نشانه های مختلفی داشت. از لحظه‌ای که با هم آشنا شدیم نشانه های مختلف داشت و بعد از جدایی هم که این نشانه ها رو گرفتم و بگذریم، خیلی حضور ذهن ندارم، خیلی نشانه های دیگه. یکی دیگه از نشانه هایی که من میتونم اشاره کنم، صدای خاکبازی ریون خانم میاد. یکی دیگه از نشونه هایی که میتونم بهش اشاره کنم عدد 9 و 11 21 11 که اصلا من بعد فهمیدم مثلا این اعداد شعله های دوقلوه. 9 و 11 میرفتم تعبیرش رو میخوندم و اون موقع میگفتش که تو باید اول به خودت بها بدی و خودت رشد کنی. و من اون موقع میگفتم خب این چرا این عدد مدام داره برای من تکرار میشه؟ و زمانی که با متعادل سازی انرژی زنانه و مردانه آشنا شدم، زمانی که توی مباحث خودشناسی، حالا مباحث شعله دوقلو، توی این شرایط قرار گرفتم، فهمیدم که بله، اول خودت، اول عشق بی قید و شرط به خودت و بعد شعله دوقلو. و زمانی که تو رشد کنی، این شرایط و این موقعیت برای تو خیلی هموار میشه و برات فراهم میشه برای اتحاد و وصالت با شعله دوقلو. و من آگاه نبودم که دلیل دیدن این عدد چیه و خیلی نشونه های دیگه. ویدئوی خود طولانی شد، اما میدونم براتون قطعا جذاب بوده. خیلی نشانه های دیگه گرفتم. اگر شما هم هر نشانه دیگه که گرفتید بنویسید. و فقط یه چیز بهتون میگم عزیزای دلم، اگر در مسیر جفت های روحی و شعله دوقلوی خودتون هستید، زندگی کنید. ویدئو رو تگ میکنم، اینو حتما دارم بهتون تاکید میکنم. بعضی از عزیزای دل میگن خب حالا مثلا من موقعیت و شرایط رابطه برام پیش اومده، شاید اون آدم میاد یه درسی به تو بده، یا شاید تو رسالتی توی زندگی اون شخص داری و اصلا شاید باید این اتفاق بیفته، یا خیلی چیزهای دیگه. شاد باشید. توی ویدئوهای مربوط به جذب شعله دوقلو من گفتم برای اینکه بخوایم بیدار کنیم شعله دوقلو رو، ویدئو رو تگ میکنم، گفتم خودتون، عشق به خودتون، شاد بودن خودتون، زندگی کردن خودتون. شاید شعله شما بخواد 10 سال دیگه بیاد. چند سالته الان؟ چقدر از عمرت رو میخوای بگذره؟ و اصلا قانون اینه که تو باید زندگی کنی، باید به عشق بی قید و شرط به خودت برسی و زمانی که به عشق بی قید و شرط به خودت میرسی، اینو میدونی که خودت هم باید زندگی کنی و حق زندگی داری. و حتی ممکنه حالا بین 10 نفر 1 نفر یا 2 نفر کسی که فکر میکنن شعله دوقلوشونه شعله دوقلوشون نباشه. پس اجازه بدید که مسیر براتون اون جوری که کائنات و جهان هستی داره رقم میزنه براتون این مسیر هموار شه و توی اون مسیر برید. یادتون باشه همیشه گفتم تسلیم باشید، اعتماد کنید. اگر اعتماد کردی و تسلیم شدی، هر شرایطی که داره برات پیش میاد توی مسیر باش و اجازه بده اون شرایط برات اتفاق بیفته، اما از خدا هدایت بخوا. اگر کسی باید از مسیر تو حذف بشه، حتما حذف میشه، اما اگر کسی باید وارد رابطه با شما بشه، حتما وارد رابطه با شما میشه. و عزیزای دلم، شاید یکی بیاد و اون موقع بفهمی که نه، این شخص شعله دوقلوی شما هست و اون شخص هم توی مسیر معنوی باشه و بخواید با هم رشد کنید. اینم از ویدئوی درباره من و نشانه های شعله دوقلوی من. به نشانه ها اعتماد کنید و در نهایت یک چیزو بهتون میگم، قانون جذب رو روش خیلی کار کنید، تمرکزتون رو روی رشد خودتون بذارید. در نهایت با عشق بهت میگم که تو ارزشمندی، لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. اگر در مسیر شعله های دوقلو هستی، توی این مسیر تسلیم باش و با عشق توی این مسیر قدم بردار و یادت باشه که خودت
خیلی ارزشمندی و عشق بی قید و شرط نسبت به خودت حرف اول رو میزنه. در نهایت بهت میگم که خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.